میبره به شعر و پامو فراموش اینجا میکنم. که اذیت نیست این نه اینجا درد نداره، اما این پام بی نهایت درد میکنه. دروغ بهتون گفتم، من از بالای درخت افتادم پایین، شیطون بلا. رفتم بالای درخت، بالای دیوار، پرت شدم پایین. باز میخوای شعر ارتوپدی برات بخونم؟ بله بخون. شورت کمپارتا بخونم. ارتوپدها بی رقیب و حریف به 4 پ کنند همیشه ردیف. پیچ و پین و پلاک و پلاستر. پلاستر همین گچی که ما میگیریم بهش میگن پلاستر. گهگاه نیز سیرکلاژ و وایر. خب سیرکلاژ که میکنن میکانیکیه دیگه کلا. حالا اون قسمت بعدی چه خود بیادری نمیزد. البته مفهومش بعد برداشت میشه، ولی میگن ارتوپدها همیشه راست کنن، استخوان از کجی خلاص کنن. این شعر یکی از